در این قسمت از بحث آبجکت ها در جاوا اسکریپت مدرن میخوایم وارد بحث متدها بشیم. مهرانم از کانال یوتیوب سیلسیم. لطفاً ویدیو رو لایک کنید، کانال یوتیوب رو سابسکرایب کنید، بر روی زنگوله هم بزنید که وقتی ویدیو جدیدی قرار دادم براتون یک نوتیفیکیشن بیاد. خب میرم به همین پروژه‌ای که داشتیم جلسه قبل تا اینجا اومدیم جلو. حالا من داده‌های جلسه قبل رو پاک بکنم و یه بار رفرش کنم. خب بسیارم عالی. میخوایم یه سری متدها رو به همین آبجکت اضافه کنیم. متدها چیان؟ مثل فانکشن ها. خب وقتی مثلا توی آبجکت ها یا توی کلاس ها داریم بررسی میکنیم بهشون میگیم متد. تو حالت عادی تو خارج از این مباحث بهشون میگیم تابع. حالا بیشتر باشون آشنا میشید. توی سطح مبتدی زیاد نیست. حالا توی سطح مبتدی زیاد مهم نیست که حالا یه جایی بهش بگید متد، یه جایی حالا تو سطح مبتدی زیاد مهم نیست یه جایی به متد بگید فانکشن یا برعکس. بیشتر تو مباحث حرفه‌ای تر وقتی توی جمع حرفه‌ای هستید باید فرق اینا رو درست بدونید، ولی تو سطح مبتدی زیاد نیاز نیست که به خودتون فشار وارد کنید. همین که بدونید متد و فانکشن مثل همن دارن یه کاری رو انجام میدن به صورت تقریبی خیلی هم خوبه توی این سطح. البته بعداً خیلی دقیق‌تر توی پروژه یاد میگیرید تفاوت‌هاشون رو. ولی میخوام یه متدی اینجا تعریف کنم. یادتون باشه برای تعریف فانکشن ها می نوشتیم فانکشن، بعد اون اسم رو میدادیم. مثلا میخوام فانکشن فول نیم رو بنویسم که میاد همین فرست نیم و لاست نیم که هست رو به هم میچسبونه و اینطوری میومدیم یک فانکشنی رو تعریف میکردیم. حالا توی آبجکت اگه بخوایم یه فانکشن رو تعریف کنیم به این کلمه فانکشن نیاز نداریم، خیلی ساده. همون فول نیم رو مینویسیم، میتونیم آرگومنت هایی رو بهش ارسال کنیم. من هیچی نمیفرستم و اینجا میخوام یه چیزایی رو ریترن کنم. میخوام چی رو ریترن کنم؟ همین فرست نیم رو بچسبونم به لاست نیم. دو تا راه داریم دیگه. حالا از این روش استفاده میکنم، مینویسم فرست نیم، بعد یه دونه هم اینجا فاصله میذارم و اینجا مینویسم لاست نیم. اگه من این کد رو اجرا کنم فکر کنم ارور بده. ارور نداده، ولی اگر بیام اینجا بنویسم student full name یعنی اون فانکشن رو صدا بزنم به این صورت، حتما پارانتزش هم آخرش بذارید، بهم یه اروری میده. میگه که من متوجه نمیشم فرست نیم چیه. آیا میتونیم اینجا به صورت حالا داده های این فرست نیم و لاست نیم رو بدیم؟ بذار چک کنیم. حالا من میام میگم که اینجا حالا فرست نیم رو بدیم و لاست نیم رو بدیم. یه بار رفرش میکنم، هیچ چیزی برام چاپ نمیکنه. میام اینجا میگم که console .log همین student.fullname به هم میگه مقدار undefined. مگه فرست نیم اینجا نیست؟ مگه لاست نیم اینجا نیست؟ یادتون باشه که ما اینجا باید مقادیر رو خودمون حتی ارسال کنیم. یعنی مثلا من اینجا بیام بگم که مثلا مهران، بعد دوباره تعریف، خود این مقادیر رو باید ارسال کنم حتما بهش که بیاد بهم مهران تعریف رو بگه. خب من این مقادیر رو از کجا پیدا کنم؟ توی همین student first name و last name هم هست دیگه. مثلا بیام بگم چی student first name، بعد بیام بگم student last name، بعد حالا الان رفرش کنم به مهران تعریف رو بگه. ولی چقدر سخت شد استفاده از این روش. میبینید چقدر داریم داده رو مدام ارسال میکنیم اینور اونور، خیلی سخت شد. ای کاش یک راهی بود که من بدون که حالا اینا رو بنویسم خودش میفهمید که منظورم از این فرست نیم همین است. یک کلمه کلیدی هست تحت عنوان دیس. به این صورت مینویسیم، داخل هیچ سینگل کوت و دابل کوتی نمینویسیم. مینویسیم دیس دات فرست نیم، دیس دات لاست نیم. این کلمه دیس معادل همین استودنت، یعنی انگار من اومدم نوشتم student dot first name به همین صورت، انگار که همین student dot first name رو اینجا اومدم نوشتم، ولی به جای کلمه student میام از کلمه دیس استفاده میکنم. دیس یعنی چی؟ یعنی همین آبجکت. من اینجا نمیتونستم متاسفانه بنویسم student چون هنوز student تعریف نشده. student اینجا تعریفش شروع شده، اینجا به پایان رسیده و بعد از این پایان هست که من میتونم از این روش برای
دسترسی به فرست نیم استفاده کنم. ولی داخل آبجکت بعد از این حفظ کنید هر وقت که خواستیم یه دونه متد بزنیم و به اون پراپرتی ها دسترسی داشته باشیم باید از کلمه کلیدی دیس استفاده کنیم. من همین دستور رو الان می نویسم، میگم که ریترن کنه برام چسبوندن فرست نیم و لاست نیم رو به هم و به هم مهران تعریف رو به خوبی برگشت میده. بذارید یه متد دیگه هم بسازیم که دستتون عادت کنه بیشتر درک کنه قضیه رو. مثلا یه متد میسازم دیگه کلمه فانکشن نیاز نیست بنویسم، میگم سی کنه هلو رو به دانش آموزمون سلام بده. میام اینجا میگم که console.log کنه برام به این صورت بنویسه hello. بعد میخوام از فول نیم استفاده کنم، همون فول نیمی که خودمون ساختیم، پارانتزش هم حتما میذارم ولی کلمه کلیدی دیس یادتون نره به این صورت. بعد اینجا هم یه دونه علامت تعجب. خب بعد میام میگم چیکار کنه، حالا اینو کامنتش میکنم، بیاد به هم بگه student.say hello به این صورت. یه بار رفرش میکنم یک اروری رو به هم میده، میگه که یه سینتکس اروری رو شما دارید. آره راست میگه. ببینید بحث چیه؟ بهتون گفتم که اگه بخوایم پراپرتی ها رو از هم جدا کنیم از همین علامت کاما استفاده میکنیم. من اینجا یک فانکشن رو تعریف کردم ولی کاما رو بعدش نذاشتم، اینجا هم باید کاما رو بذاریم. حالا اگر رفرش کنم به هم به خوبی داره به استودنت هم هلو میکنه، میبینید؟ پس این هم شد متد دوممون. یه متد داریم که فول نیم رو برمیگردونه، بعد از همون فول نیم در سی هلو استفاده کردیم. بذارید یه متد دیگه هم بنویسیم، مثلا یه متد دیگه تحت عنوان show fields. دانش آموز من توی چه رشته هایی ثبت نام کرده، میام میگم که بیا چیکار کنه برام، از for each میخوام استفاده کنم، میگم this.fields همین رشته هایی که اینجا هست بیاد برام for each بکنه. خب یک فانکشن ناشناس میخوایم اینجا قرار بدیم، یک ارو فانکشن. بذارید حالا اینا رو پاک کنم. خب میام میگم که بیاد فیلد رو بگیره و ایندکس رو هم بگیره و یه فانکشن به این صورت قرار بدیم و برامون console.log کنه به این صورت که بیاد بنویسه $sign index. خب یه دونه دات بذاره، یه فاصله بذاره $sign field به این صورت. حالا من این رو هم کامنت میکنم و میام متد show field رو اینجا قرار میدم show fields و یه بار رفرش میکنم به هم اون فیلد هایی که کاربرم ثبت نام کرده رو میگه که تو کلاس پروگرامینگ ثبت نام کرده و تو کلاس نرسینگ. برای اینکه از یک شروع به شمردن بکنه اینجا یه دونه به علاوه یک رو هم میزنم که میاد خب میگه کلاس اولش پروگرامینگ، کلاس دومش هم مثلا پرستاریه. به این صورت یه دونه آبجکت رو به همراه متدها ساختیم. این مبحث خیلی مفصل تر هم میشه در مباحث حرفه‌ای تر و توی پروژه های حرفه‌ایمون. شما باید اینا رو تا اینجا یاد بگیرید که بتونیم تو پروژه های حرفه‌ای ازش استفاده کنیم. مرسی که این ویدیو رو تماشا کردید. امیدوارم از این قسمت هم خوشتون اومده باشه که اگر اینطور بوده حتما ویدیو رو در یوتیوب لایک کنید، کانال یوتیوب رو سابسکرایب کنید، برای زنگوله بزنید که وقتی ویدیو جدیدی قرار بذارم براتون یک نوتیفیکیشن بیاد. حمایت کردن از آموزش ها، دونیت کردن و معرفی آموزش به دوستانتون هم فراموش نکنید.